الان کل شهر میگه برام لب بیک، تو هم فقط بشین بری سلامتی دوتا تپیک. اون که هر روز فقط میشست منو میکرد این سگ هیت. الان قبل خوابش اسممو میگه زیر لب ذکر. الان کل شهر میگه برام تا اومدم تو این رپ لعنتی یه سری گفتن خودشه تو راه خوب و بلدی. خیلی یا بودن عقدیم که دیده شدن نرو پشت بوم رحمتی، نما بیو ابدی. قواره این مسیر یه طرف رومه، هرو پی مت جاده هاشم جا مسیر خونه. زدم خود تبید تا وطنی رو تا که باشون چونه دیدم نتیجه این آروغاشون همه بر نونه. پس بابد زاخا وزا واسبت با تو درگیری فله و تو رو ماچ که شوات نمیخوره تیم کشی چاقات طالبی نکنه گریل بشی لاما. یارو نکشیده سرد و گرمی اهداف غربی شیر شده خرب و تلقین.